من عکاسی سیاه‌سفید رو به هر حال بیشتر دوست دارم. اون فضای دراماتیک، خب عکاسی سیاه‌سفید خوبتره به هر حال، من اینجوری بگم. ولی خب من در این سالها عکاسی رنگی هم خیلی انجام دادم و البته عکاسی رنگی میدونیم با عکس رنگی فرق میکنه دیگه. یعنی عکاسی رنگی شاید سخت‌تر از سیاه‌سفیده، حتما هم سخت‌تره. ولی من عکاسی سیاه‌سفید رو بیشتر دوست دارم. من همیشه گفتم من عکاسم، هیچ وقت نگفتم من عکاس پورترم یا عکاس هنریم یا عکاس خبریم. خب اصلا فرقی نمیکنه، هر سوژه‌ای هر چیزی میتونه با یه کلیک یا با یه نگاه یا با یه اتفاق کوچیک تو ذهن آدم شروع کنه به پرپر زدن. من خب طبیعت رو به هر حال خیلی دوست داشتم و در همون سالهایی هم که کار پورتره می‌کردم خیلی رو طبیعت کار کردم، یا تو ایران سفر کردم، عکاسی کردم. سعی کردم یک مقداری ابستره‌تر ببینم مناظر رو، تنها یک منظر زیبا نبینم، که باز هم فکر می‌کنم شاید اولین نمایشگاه تو این زمینه من گذاشتم سال 77 در گالری هفت ثمر به اسم نگاهی دیگر به طبیعت، که در واقع تو طبیعت رو ابستره دیدم نه منظره، و رنگ و خطوط در واقع سعی کرد فرم بیشتر دیدم، که اون رو هم اونجوری دوست داشتم و همجور ادامه دادم و خب شاید به فرمای بهتری یا کارهای تازه تری تونستم دست پیدا کنم. ولی من به هر حال به عنوان یک عکاس، یا نگم هنرمند، یک عکاس، همش چشمم دنبال شکار یه چیزایی هست دیگه. کلاغا خیلی 7-8-10 سال بود نشسته بودن رو ذهنم، همجور قارقار میکردن و من هر از گاهی یه جاهایی که میدیدم عکاسی میکردم. یعنی شاید 6-7 سال بود و بیشتر این کلاغارم تو هند و سریلانکا و اینا گرفتم. 1-2 جا خیابون پر از کلاغ بود و البته یه مقدارش هم زنجان و اینا، اینجاها عکاسی کردم. ولی به دلیل اینکه روی سوژه کلاغ خیلی کار شده بود، من دلم میخواست و سعی میکردم که در واقع یه نگاه تازه‌ای کرده باشم و یه نگاه متفاوت تری. و سال 91 که دیگه این کلاغا رو زیر و رو کردم، به یه فضایی رسیدم که دیدم این فضا رو دوست دارم و تقریبا هم ندیده بودم اینجوری کار بشه. درنشه اون رو ادامه دادم، کار کردم. ضمن این که من اصولاً در عکاسیم، به خصوص کاراییم که از نظر خودم جدی تره، خیلی دستکاری های کامپیوتری رو دوست ندارم. یعنی اینکه یک کلاغ بردارم، یک کلاغ بذارم، برگا رو از اونجا بردارم بذارم اونجا و این تیپ کارا رو تو کارام دوست ندارم و همیشه گفتم در اون حدی که تو تاریک خونه میشد کار کرد، من روی کارام کار میکنم. این کلاغام همینجور اصلا هیچ کار عمده‌ای روش نشده به جز اینکه یه کنتراست خوب بهش داده شده و یه چیزایش هم زیادی هم پاک شده. یعنی بیشتر از این اصلا کاری روش نشده. من چون دائم سفر میکنم و همه جای ایران رو تقریبا رفتم و از همه چی هم دوست دارم عکس بگیرم، مسلماً ایران از مردمش جدا نیست، مردمش بخش مهمی از ایران هستن و من
خب سعی کردم که البته از مردم شناخته شدهش که خیلی عکس گرفتم، از مردم شناخته نشدهش هم سعی کردم که خیلی عکس بگیرم و داشته باشم و امیدوارم یه ذره که سرم خلوت شه ایران به روایت مریم زندیرم در بیاد. دیگه همه ایران دارن، نمیشه که من نداشته باشم. عکاسی کردم منتها به یک شکلی در نیومده که از نظر خودم بخوام ارزش کنم یا نشونش بدم. ترجیح میدم با اون شکلی که دوست دارم عرضه بشه و بیشتر الان به خصوص عکاسی رنگی رو من به فرم و رنگ خیلی بیشتر دوست دارم روش کار بکنم. مثل همون مجموعه عکسای کتابا که توی صحافی گرفتم که کاملا یه فرمای ابستریه، در این حال که کاملا مستنده و من هیچ کاری روش نکردم. هم عکسایی که تو صحافی گرفتم این تیپ کار رو بیشتر دوست دارم. یعنی در واقع باید بگم کشف و بیشتر از اختراع دوست دارم اون چیزایی که وجود داره رو با نگاه متفاوتی کشفشون کنم تا اینکه بخوام در واقع یک چیزهایی رو بسازم و مثلا عکس ابستره بگیرم. ترجیح میدم این ابستره رو تو طبیعت کشف بکنم، مثل همون کار، مثل حالا اون مجموعه کتاب‌ها یا کلاغ‌ها. عکاسی به تدریج من متوجه شدم که چیزیه که به من امید و رضایت و شادی میده. شاید به دلایل مختلف. یکی این که احساس میکنم کاری دارم انجام میدم. شاید به تدریج احساس کردم که تونستم آثاری به وجود بیارم یا دنبال کنم یا باقی بذارم که به هر حال یک شاید ادای دین خیلی خیلی کوچیک به فرهنگ مملکتمه. و از همه اونا گذشته دوربینم منو به جاهایی برده که شاید اگه دوربین نبود من نمیرفتم و من به عشق دوربین و عکاسی هم خیلی جاهایی رو دیدم که شاید آدمای معمولی هیچ وقت نرن یا نبینن. یه دفعه یه جایی که سوال کرد راجع به این که چطور شد که عکاسی همه زندگی شما رو اشغال کرده. گفتم عکاسی زندگی من اشغال نکرده، من دعوت کردم از عکاسی که به زندگی من بیاد.